خودت هستی؟ چطور هستین؟ کجا هستین شما؟ قلعه فتلا. با ما گزارشات پای در پای که سرش هیچ نوع شک نداریم رسیده که خودت قوا را تشویق میکنی که تسلیم شو. خب خیر باشه، باز ما شما میفهمیم در این باره. اگه نمیال توقف نداد خب و پس هدایت ندادی که بد کردیم، صحیح است. یادت باشه که جهنم روانت میکنم. و ذات قرآن ما بیگناه ما است. کدت گپ ندارم خاین. آقا صاحب گپ گوش که باز تو گپ بزن. میفهمی که مملکت در چی حال است؟ تو کثیف میلیون ها را گرفتی و اونجا به طالب میگی که من ولایت برات تسلیم میکنم. تو یک را گپ گوش تو کن. فکر کردی که دستای ما در پشت سر ما بسته است و ما جنایتکار جاسوس میمانیم که وطن سرنوشتش سودا کنه؟ نشستین. 1 ساعت ما برات وقت میتونم که از عمل شومت پشیمانی بکنی. خدا و راستی اگه گرفتمت قرقرتک تا میخورم. یک نفرم میام تیرش میکنم، 10 نفرم بیا کرا داشته باشه کراش میگیرم، بی کرا بود مفتش تیر میکنیم. سیما شما میگیرین کش کدم میرین ها؟ بله نفر پیاده داشته باشه 10 روپیه، نداشته باشه مفت تیرش میکنم. جانجور صد بدن فکر آزاد دلک جمع خاطر سال زل دیگر تبت تغز غمکت کم پریشان نباشه فکر که جمع دشمنت ببر دلکت بام بخوره گرم یارو زنده خوب از کدام ولایت است که من نابلدی پیشنهاد داد 20 نفر ملامت است باز پیش من تو چقدر کم جرأت هستی فقط که مجرد هستی